همراه هستیم با همکارم شهلا آراسته از مقابل کنگره. واکنش ها همگی در تقبیح این احکام و در حمایت از اسرائیل ابراز شده و بسیاری از این نمایندگان خواستار رأی‌گیری و تصویب مصوبه مجلس در سنا برای تحریم این دادگاه شدند. درسته؟ بله درسته. از جمله این قانونگذاران که واکنش نشون دادن، سناتور جمهوری خواه تام کاتون رو باید ذکر کنم که در ایکس دادگاه لاهه رو یک کانگورو کورت به معنای دادگاهی که استانداردهای شناخته شده یک قانون عدالت رو نادیده میگیره و یک نهاد متعصب و دیوانه توصیف کرد و گفت وای به کسی که سعی در اجرای این احکام غیر قانونی بکنه. و اضافه کرد بگذارید که یک یادآوری دوستانه بکنم که قانون آمریکا در مورد ICC یعنی این دادگاه به دلیلی قانون تهاجم لاهه شناخته شده. درباره این عنوان فکر کنین. و در پیام دیگری هم در ایکس اضافه کرد که به یک لایحه دو حزبی مجلس که برای تحریم هر کدام از مقام‌های این دادگاه در صورتی که آمریکایی‌ها یا متحدان اونها رو هدف قرار بدن، این لایحه اشاره کرد و اضافه کرد چاک شومر رهبر دموکرات سنا باید فوراً این لایحه رو در سنا مطرح بکنه برای تصویب. و سناتور دموکرات جان فدرمن هم در ایکس با پست خبر احکام علیه مقامات اسرائیل با دشنام به این احکام اونها رو بی اساس و بی ارتباط توصیف کرد. لینزی گراهام سناتور جمهوری خواه در یک پست بسیار طولانی در ایکس خطاب به جو بایدن، دونالد ترامپ و اعضای دولت‌های فعلی و آینده آمریکا و همینطور کنگره نوشت اگر پس از تصمیم ظالمانه این دادگاه قاطعانه عمل نکنیم ما اشتباه بزرگی مرتکب خواهیم شد و ایالات متحده مورد بعدی خواهد بود. و اضافه کرد نه اسرائیل و نه آمریکا عضو این دادگاه نیستند و اسرائیل و ایالات متحده دارای سیستم‌های حقوقی بسیار قوی هستند و اگر ما در برابر حمله این دیوان به اسرائیل مقابله نکنیم این به اون معناست که به اختیار اونها بر صلاحیت قضایی آمریکا تن میده و ما نباید به جهان اجازه بدیم که یک لحظه هم باور بکنه که این اعمال علیه اسرائیل مشروعه و هر کسی هم که به این اقدام غیر قانونی این دادگاه کمک بکنه میتونه منتظر عواقب بعدی اون از سوی آمریکا باشه. مایک والتز نماینده جمهوری خواه و گزینه پرزیدنت ترامپ برای پست مشاور امنیت ملی کاخ سفید هم در واکنش در ایکس نوشت دیوان کیفری لاهه هیچ اعتباری ندارد و این اتهامات توسط دولت ایالات متحده رد شده. اسرائیل به طور قانونی از مردم خودش و از مرز خودش در برابر تروریست های نسل کش دفاع کرده و اضافه کرد می توانید به در ژانویه منتظر پاسخ قوی به تعصبات یهود ستیزانه ICC و سازمان ملل باشید. منظورش وقتی است که پرزیدنت ترامپ در کاخ سفید جلوس خواهد کرد. همچنین سناتور جمهوری خواه جیمز ریش هم عضو روابط خارجی سنا درباره این حکم نوشت این حکم میخی به تابوت کیفریست، دادگاه کیفریست و این حکم یک حرکت آشکار سیاسی برای از بین بردن این توهمات درباره مشروعیت خود این دادگاهه. بسیاری از قانونگذاران دیگه مانند سناتور تادیانگ جمهوری خواه و دکتر بن سناتور ارشد دموکرات و دیگران هم در این مورد واکنش‌های مشابهی نشون دادند.